سلام. امروز میخوام یه سری از وسایل خیاطی که به دردتون میخوره رو بهتون معرفی کنم. از خطکشام شروع میکنم. 2-3 مدل خطکش بچه‌ها حتما نیاز داریم. یکیش خطکش گونیاست. خطکش گونیا خیلی تو خیاطی بهتون کمک میکنه. دومیش خطکشی که یه خط صاف بتونید باهاش بکشید. هر نوع خطکشی میخواد باشه، پلاستیکی باشه، مثل مال من فلزی باشه، هر جوری باشه. یه خط صاف بتونید باهاش بکشید. و سومین خطکشی که خیلی به کارتون میاد خطکش منحنیه. هم برای پهلوی دامناتون هم برای پهلوی لباساتون از این خطکش میتونید استفاده کنید. حالا بچه‌ها اگه وقتی از این خطکش صاف تو خونه ندارین، قراره یه دونه خطکش بخرید، حتما خطکش منحنی رو بدین بخرید. چون هم از این طرفش میتونید خط صافش رو استفاده کنید، هم از این طرف خط منحنیش. خب 2 تا کاغذم نیاز دارید. البته شاید رنگ‌های دیگه باشه اما من ندیده باشم، اما من خودم از این 2 تا کاغذ استفاده کنم. یکی کاغذهای زرد رنگ خیاطیه، یکی هم کاغذهای پوستی و سفید رنگه. کاغذهای سفید و پوستی بیشتر به کارتون میاد چون بهتون یاد میدن که شابلونای اصلی رو برای خودتون تو خونه آماده کنید و هر وقت گفتم بچه‌ها برید مثلا از فلان الگو یه دونه کپی کنید، از این کاغذ پوستی استفاده می‌کنید، میندازین رو شابلونتون، یه دونه الگو در میارید. خب اگه چرخ صنعتی تو خونه دارین و قرار با چرخ صنعتی کار کنید، ترجیحاً دوک بگیرید. البته با چرخ‌های ژانومی و چرخ‌های معمولی هم دوک خیلی به دردتون میخوره، اما برای صنعتی حتما باید از نخ دوک استفاده کنید. من تقریباً 200 رنگ نخ دوک دارم، خیلی نخ من دوست دارم. برای هر رنگ پارچه شما باید همون رنگ نخ داشته باشید. اگه چرخ‌های ساده دارید مثل چرخ‌های قدیمی، بهش میگن چرخ‌های سیاه یا مارشال یا سینگرا، از این چرخ‌های قدیمی تو خونه دارید یا ژانومه کاچیران، هر مدلی که دیگه دارید، خب مسلماً از این جور نخ‌ها استفاده می‌کنید. اینا همه نخ‌های پلی استر خیلی با دوامه، رنگ بندی‌های خیلی خوبی هم داره و خیلی هم راحت می‌تونید ازش استفاده کنید. خب صابونای خیاطی هم خیلی به شما کمک میده تو کار خیاطی. من از صابونای گچی استفاده میکنم. اینا مدلای روغنی هم دارن، اما اگه رو مدل روغنیاش رو روی پارچه‌های مخصوصا ساتن اگه بکشین دیگه نمیتونید پاکش کنید، خصوصا اگه اتوش خورده شده باشه. واسه همین من این ریسکو هیچ وقت نمی‌کنم. همیشه از صابون گچی استفاده می‌کنم یا از مداد خیاطی استفاده می‌کنم. مداد خیاطیام میدونم که رنگ آبی داره، صورتی داره، سفید داره و رنگ زرد داره. این 4 تا رنگ رو میتونید بگیرید و خیلی هم استفاده کردن از این مداد راحت براتون. میتونید یه چند تا کاربن خیاطی هم تهیه کنید. کاربن‌های خیاطی رو از لوازم خرازی میتونید بخرید. در واقع اینا رنگشون نسبت به اون کاربنایی که موقعی که مدرسه میرفتیم کاربن آبی ها میذاشتیم لای کاغذامون کپی میگرفتیم، اینا یه خودمون رنگشون کمتره، واسه همین به پارچه اصلا آسیب نمیرسونه. اما اگه از اون کاربنای آبی استفاده کنید ممکنه کل پارچه‌تون حالت کاربن بشه. خواهشاً از اون هیچ وقت استفاده نکنید. از اینا میتونید از رنگ بندی قرمز داره، زرد داره، سبز و آبی داره که میتونید ازش استفاده کنید. مخصوصا بچه‌ها موقعی که میخواید گلدوزی کنیم یا میخوایم یه طرح خوشگل رو لباسمون بزنیم، رباندوزی کنیم، یه کار دستی روی لباسمون انجام بدیم، حتما از کاربن استفاده کنیم. سوزن خیاطی وسیله که حتما شما نیازمند اون خواهید بود. این سوزنایی که با دست کار میکنیم. وقتی میخوایم یه چیزی رو پستوس کنیم، وقتی میخوایم یه دکمه‌ای رو بدوزیم، یه غزلی رو بدوزیم، خب از این سوزن‌ها استفاده میکنیم. سوزن‌ها اندازه مختلفی داره، از سوزن‌های منجوق دوزی داره که خیلی ظریف و نازکن تا سوزن لحاف دوزی که ضخامتش زیاده و قد سوزنش هم بلنده. این از این سوزن‌ها. یه سری هم سوزن داریم که برای چرخ‌های خیاطی مونه. حالا مدل‌های مختلفی هست. من مثلا برای چرخ‌های سردوز یا برای چرخ‌های ژانومه یا چرخ‌های ساده، هر کدومش یه مدل در واقع. اینو باید مناسب با چرخ خیاطیتون تهیه کنید. و سوزن‌های تهگرد. سوزن تهگرد خیلی به کارتون میاد. توی روشی که ما با هم می‌خوایم کار کنیم، ما کار کوک و کوکشل به اون صورت نداریم. یعنی کوکشل که اصلا نداریم. کوک زدن هم خیلی به ندرت پیش میاد که شما جایی رو بخواید کوک بزنید. اما از سنجاق خیلی استفاده می‌کنیم چون تمام کار ما سنجاق می‌زنیم و با سنجاق می‌دوزیم. اینه که باعث میشه سرعت کارمون خیلی زیاد بشه.
سنجاقایی که تهیه میکنید خواهشاً سنجاقایی باشه که قدش بلند باشه و خیلی ظریف و نازک و تیز باشه. سنجاقی که قدش کوتاست و خیلی ضخامت داره شبیه پونز یا میخ میمونه فقط پارچه‌تون رو خراب میکنه، اصلا ازش استفاده نکنید. بچه سانتیمتر خیلی وسیله مهمیه برای ما الان تو خیاطی، چون میخوایم کارا خیلی دقیق اندازه گیری بشه. از سانتیمترهای استفاده کنید که بالاش یه لبه فلزی داره، این بهتون کمک میکنه تو اندازه گیری و توی حتی روی کاغذ که میخواین کار انجام بدید دیگه لبه سانتیمترتون تکون نمیخوره و خیلی مشخصه. بعضی از سانتیمترها بعد از یه مدتی که ازش استفاده میکنید سریع پاره میشه یا کناراش نخ و ریش میشه. سعی کنید یه سانتیمتر خیلی خوب بخرید برای خودتون که این اتفاقات نیفته. بچه یه سری وسیله هم داریم توی کار خیاطیمون، مثل دکمه، مثل قزن که انواع مختلفه. دکمه ها خب انواع مختلف داره، همه روی لباساتون دکمه ها رو دیدین دیگه. این هم قزن‌های مختلفه. اینا وسیله‌ای هستش که وقتی لباس می‌دوزیم می‌خوایم حالا لباسمون دکمه دار باشه، می‌خواد قزندار باشه، یه جایی قرار وصل بشه، از این وسیله استفاده می‌کنیم که روش دوخت اینا رو حتما بهتون آموزش میدم. بچه‌ها یه سری صفحه‌های سنگی هست که ابعادش کوچیک‌تر و یا بزرگتر از این تو بازار وجود داره و با کاتر وقتی می‌خوایم استفاده کنیم از این صفحه‌ها استفاده می‌کنیم. یعنی پارچه رو روی این صفحه می‌ذاریم، اینا همه مدرج شده است. پارچه‌مون رو می‌ذاریم روی اینا و با این تیغ و یا این کاتر می‌بریمشون. این صفحه و این کاتر خیلی کارایی داره زمانی که ما می‌خوایم چلتیکه دوزی کنیم، یعنی پارچه‌ها رو می‌ذاریم و با همین ابعادی که اینجا مدرج شده پارچه رو می‌بریم با استفاده از این خطکشی که خود این صفحه داره. خطکش کنار صفحه قرار می‌گیره و با کاتر بریده میشه. حتما این رو بهتون آموزش میدم و بهتون میگم در چه مواقعی. برای پارچه‌ای که خیلی شله و اصلا قرار نیست که با قیچی بریده بشه، چون اگه با قیچی ببریم این کاملا حرکت میکنه، اما وقتی روی این صفحه ها پارچه رو میندازیم و با کاتر میبریمش این اصلا تکون نمیخوره. خب بچه‌ها میخواستم بهتون یه سری وسایل خیاطی رو بهتون معرفی کنم دیگه. چرخ خیاطی هم جزو وسایل اولیه خیاطی است، چون میخوایم باهاش بدوزیم. من تو کارگاه چرخ صنعتی استفاده میکنم. این چرخ صنعتی راست دوز منه که هم نازک دوزش رو دارم هم ضخیم دوزش رو دارم. اگه پارچه ها رو معمولی میخوام پارچه‌های معمولی رو میخوام بدوزم با این چرخ میدوزم و اگه پارچه‌ای مثل پارچه‌های لی یا خز یا پالتویی رو میخوام بدوزم با چرخ ضخیم دوزم میدوزم. از نظر ظاهری این دو تا چرخ با هم هیچ فرقی ندارن، فقط توی این قسمت پایین پایشه که چرخ ضخیم دوزم طوری ساخته شده که راحت‌تر میتونه پارچه‌ها رو با ضخامت بالا بدوزه. بعد برای چرخ هم یه سری پایه دارم، مثل پایه‌های زیپ دوزی، مثل پایه‌های چینکش و مثل پایه چرم دوزی. اینا همه بهم کمک میکنه که من راحت‌تر بتونم از چرخم استفاده کنم. و اینکه خودم یه دونه لامپ هم برای چرخم گذاشتم، چون چرخ‌های راست دوز صنعتی معمولاً چراغ ندارن مگه چرخ‌های جدیدتر. من چرخم چون خیلی قدیمیه چراغ نداره، من براش یه چراغم گذاشتم که بتونم راحت‌تر ببینم و ازش استفاده بکنم. وقتی سر چرخ نشستم دارم خیاطی میکنم، نخچین یا سرنخزنم حتما پیش منه، یه قیچی حتما پیشمه و سانتیمترم. البته خود میز من که همه میزا البته اینو داره، یه سانتیمتر روی خود میز تعبیه شده، از اینم میتونم استفاده بکنم. و اینکه چرخم ماسوره داره و یه ماکو که باهاش باید کار کنم. میخوام اینا رو ببینید. این ماسوره است. بچه این ماسوره چرخ منه و اینم بهش میگیم ماکو که ماسوره داخل ماکو قرار میگیره و تو چرخ وصل میشه و باعث میشه که من بتونم از چرخم استفاده کنم. خب الان میخوام در مورد اتو باتون صحبت بکنم. من از اتوی مخزندار استفاده میکنم، ولی شما حتما تو خونه‌هاتون ممکنه اتوهای معمولی داشته باشین که اتوهای بخار معمولی باشه. هیچ فرقی نمیکنه، چون ما کار طولانی انجام میدیم مخزندار استفاده میکنیم. این 3 لیتر آب توش جا میشه. من صبح که میام 3 لیتر آب میریزم توش رو روشنش میکنم و تا بعد از ظهر باهاش کار میکنم.
خیلی اتوی خوبیه، اتوی سیلتر. من سال‌هاست ازش استفاده میکنم. اتوی خشک بهم بخار خشک بهم میده، خیلی خیلی بخارش داغه. وقتی که لباسام با این اتو میکنم انگار لباس از اتوشویی در اومده. اتوی سردم جزو اتوهای اصلیه. اتوی سرد من خیلی اتوی سنگین و قدیمیه. حتما شما باید اتوی سرد داشته باشین بچه‌ها. اگه اتوی سرد ندارین بهتون پیشنهاد میکنم از یکی یا دو تا تیکه سنگ مرمر، اگه نزدیک خونه‌تون کسی داره بنایی میکنه و سنگ مرمر داره میزنه به خونش، ازش بخواید یکی دو تا تیکه سنگ مرمر بهتون بده، بیارین خونه بشورینش و از همون استفاده کنید. سنگ بسیار خوبه، سریعا کارو سرد میکنه بعد از اتوی بخار و دقیقاً همین کارو برای شما میکنه، همین اتوی سرد. اینا ژانت ها هستن، ژانت های بزرگتر و کوچیکتر. این برای آستین، فقط درز آستین رو که میدوزم داخل این میذارم، اتو میزنم و برای بقیه کارم از ژانت بزرگتر استفاده میکنم. برای سرشانه و یه وقت هلالای کوچیکی که دارم از این ژانت ها استفاده میکنم. و در واقع بگم که یه تیکه پارچم همیشه دارم، یه پارچه سفید چلوار یا متخال که میخوام وقتی پارچم رو اتو بزنم همیشه روی پارچم یک تیکه پارچه سفید میندازم، بعد اتو میزنم برای اینکه اتو روی کارم برق نندازه. هرچند که این اتوها چون زیرش یه نواری بچه‌ها داره، ببینید بذارید رو در بیارم براتون. این شکلی من اینو اتو میذارم داخل این که اتو مستقیم روی پارچم قرار نگیره و این باعث میشه که دیگه برق نیفته کارم. اما با این حال همیشه یه تیکه پارچه دارم که روی دوخت اصلی میندازم و بعد اتو میکنم. خب بچه‌ها این چرخ سردوز منه. بعضیا سردوزهای خونگی دارن، حجمش کوچولوتره و نیاز به یک میز اصلی نداره. مال من چون صنعتیه یه میز خودش داره که وقتی تیغش میبره پایین یه سطل دارن که تمام آشغالای اون پارچه، اضافه پارچه میرسه پایین. وقتی هم که سرروز میشه دقیقاً این شکلی میشه کار. الان من با این رنگ قرمز براتون زدم که شما ببینید. سرروز باعث میشه که لبه کارامون خیلی تمیز در بیاد و همه خریداران عاشق چرخ سرروزشون هستن. چرخ سردوز یه خود نخ کردنش سخته و بعضیا واقعا میترسن از نخ کردنش. فقط این دلیلش اینه که بلد نیستن که چجوری نخا رو درست داخل این سوزن‌هاشون بذارن. بهتون یاد میدم حتما توی یه از ویدیو آموزش نخ سردوز، چون خیلی خیلی مهمه و برای بعضیا واقعا میگم کار سختیه این موضوع، اما بسیار چرخ خوبی. من خیلی این چرخ رو دوست دارم و یه جای عاشق این چرخ هم هستم. خب اینا تعدادی از وسایل خیاطی بود که بهتون معرفی کردم. در ادامه کار زمانی که داریم دوختم انجام میدیم یه تعداد وسایل دیگه هم به شما معرفی میکنم. مرسی که امروز همراه من بودین. تا دیدار دیگر، بدرود.